راههای شهر خوجند با ابتکار مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر سال روان باری نخست باغ شهر نوروزی بنیاد کرده شد. بر باغ و چمن بنگر سه برگ و گل بر سر وح باغ چه گل بیزد نوروز مبارک باد. سنه 19 مارت رئیس ولایت سوخت رجب‌الله احمدزاده از این موضع دیدن نموده در تنتنه نوروزی که از جانب مؤسسه‌های عالی و میانه، کارخانه و تشکیلات و مؤسسه‌های شهر تشکیل کرده شده است اشتراک کرد. در باغ شهر نوروزی با رعایت رسم و رسوم اجدادی و عنعنه‌های نیک گذشتگان تمام پهلوهای جشن بین‌المللی نوروز انعکاس واقعی خود را یافته بود. میدان بهوان خیچ خیچک بایی بهار با چچک مجده ایگار با چچک بایی بهار با چچک مجده ایگار با چچک با چچک با چچک میدان بهوان خیچ خیچک با چچک میدان بهوان خیچ خیچک. محله های شهر خوجند در رسته های هنرمندی محصول ایجاد و استحصال خویش را گذاشته معرفی نمودند. چطوری تاکید کرده شد هر یک محله شهر خوجند از قدیم الایام با خصوصیت های خاص خود انواع گوناگون هنرهای ملی را استحصال نموده تا به امروز اصالت آن را نگاه داشتند. ضمن شناسایی با رسته های نوروزی و ملاقات با حاضرین رئیس ولایت تاکید داشت که محض به شرافت استقلالیت دولتی و تلاش های پیگیرانه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نوروز تاجیکان جهانی گشته امروزها آن را در تمام کره سیاره جشن میگیرند. اداره و تشکیلات و مؤسسه های شهر خوجند با معرفی دسترخوان نوروزی و عرف و عادت های قدیمی تاجیکان آمادگی کامل خود را از عید نوروز بین الملل ثابت نمودند. نوروز خجسته با پیک و با نوپگالی های تازه به دیار ما مهمان آمد و امروز نظر به اطراف میکنم، نظر به زیبایی شهر میکنم، نظر به آن نفرانی که در این چاربینی حضور دارند و بار دیگر افتخار از آن میکنم که امروز ما توانستیم که همون میراث نیاگان خودمان، آن عنعنه های ملی خودمان که نوروز برای مردم تاجیک هم روز نو، هم آغاز کشت و کار نو، هم آغاز خوشی های زندگی بود، بار دیگر یک روح و الهام تازه گرفت. وقتی که پیشوای ملت در پیام خیش اظهار داشتند که نوروز جهانی است و وطن نوروز این تاجیکستان است، بار دیگر افتخار کردم، زیرا ما نفرانی هستیم که طول سالیان دراز همین اید را در هر حالت پیشواز می گرفتیم و امروز توسط سیاست پیگیرانه سرور دولت، توسط یک اقدام های فرهنگ آفرانه پیشوای ملت نوروز جهانی شد، وطن نوروز تاجیکستان شد. باید تذکر داد که باغ شهر نوروزی از 4 دروازه و دیوارهای رمزی احاطوی عبارت می باشد. در محور میدان درخت رمزی زردالو با اندازه 15 متر 2 عدد رمزهای ارچمانند نوروزی 11 متری نیز نصب کرده شده است. همچنین 2 عدد رمز دوم نوروزی که نمود دایره شکل دارند در مابین آن کره زمین، از دو طرف آن پرچم ملی و پیک بهار، سومنک، پرستو، نقش و نگار گلدوزی همچون رمز هنرهای مردمی و رنگین کمان با نوشتجات نوروز 2021 با زبان تاجیکی انعکاس یافته است میدان را تجلی می‌دهد. گذشته از این در کنار باغ شهر نوروزی خیمه‌های نوروزی نیز تشکیل گردیده در آن اساساً تحفه‌های عیدانه به فروش گذاشته شده‌اند. ورزشکاران خوجندی که در رشته‌های گوناگون موفق شده‌اند با مهارت و صنعت خویش نمونه عالی تربیت تن و جان و روح را به معرض گذاشتند. رئیس ولایت به ورزش جسمانی جلب نمودن نورسان و جوانان را عمل نیک ارزیابی نموده از مسئولین ساحه دعوت به عمل آورد که با استفاده از امکانات و وسیله‌ها برای به موفقیت رسیدن ورزشکاران در مسابقه‌های جهانی، منطقوی و جمهوریوی جهد نمایند. در خیمه‌های نوروزی ارمغان‌های عیدانه و دیگر نمونه‌های افاده‌گری سنت‌های ملی و معرض تماشا به فروش گذاشته شده بودند. در معرفی استادان و دانشجویان مؤسسه‌های عالی شهر خوجند صنعت ملی، عرف و عادت
و رسم و رسوم تاجیکان در روزهای تجلیل عید نوروز بین الملل معرفی کرده شد. رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده ضمن ارائه نامه تبریکاتی خود بخشیده به عید نوروز بین الملل از جمله افزود که باعث افتخار است که جشن نوروز تحت سیاست دوراندیشانه و بنیادکارانه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچون پدیده خیرات سازنده تجسمگری فلسفه تحملگرایی صلح و وحدت همزیستی آسایشته نشان ارجگذاری به تاریخ و تمدن و عنعنه‌های نیاگان به اهل بشر معرفی گردیده مقام بین المللی را صاحب شده است. گذشتگان ما در طول تاریخ دراز نوابسته از مانعه‌های زمان نوروز را همچون ایام بیدارشوی طبیعت آغاز کشت و کار برابری شب و روز جشن پیوند بخش میان طبیعت و انسان خیر و احسان نکوکاری و انسان پروری سازندگی و بنیادکاری ارج می‌گذاشتند و جهت انتشار سنت و آیین‌های آن تلاش می‌ورزیدند. در انجام سخنرانی خود رئیس ولایت تاکید نمود که جشن نوروز بین المللی سال روان با تجلیل سنه فرخنده 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان راست آمد و این پدیده فرحبخش ساکنان سربلند ولایت را وادار می‌نماید که برای تطبیق اقدام و تشبس‌های بنیادکارانه دولت و حکومت فعالیت گسترده را به راه مانده جهت باز هم تقویت بخشیدن ارزش‌های فرهنگ ملی تلاش ورزند. خود همین روز رئیس ولایت سوخت رجب‌بای احمدزاده به منزل استقامتی چند تن از سابقداران مهنت از جمله بحرالدین احمدوف و سیرام اساییو تشریف آورده آنها را از نام پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با نوروز بین المللی شادباش نمود. چطوری تاکید کرده شد فعالیت چنین شخصان که سالهای زیاد بهر پیشرفت و شکوفایی وطن سعی و تلاش کردند تحت توجه و غمخواری راهبریت عالی مملکت قرار دارد. این است که در هر عید و ایام سابقداران مهنت به غمخواری فرا گرفته می شوند.